طرز تهیه کیکاویچ. این جلسه میخوام طرز تهیه کیکاویچ به شما آموزش بدم. ابتدا تخم مرغ و شکر رو با هم میریزیم تو پاتیل و میبندیم به دستگاه تا میکس کنیم، قشنگ پف کنه بیاد بالا. ابتدا اول دنده 3 میزنیم، مایمون یه ذره وقتی مایمون مقداری سفید شد دستگاه را به دنده 3 میزنیم تا قشنگ تمام کنه و بالا. سفید رنگ شده، حالت حقیقی خوبی رو خودش گرفته. حالا دستگاه رو دنده دور دستگاه محکم میکنیم که به آرومی بزنه و مایم رو خوب کنه و بالا بیاره. مایم در حال حاضر شدنه. دقت کنیم مایم قشنگ بالا آمده، پف کرده و داره حجم پاتیل رو پرش میکنه. تو فاصله زمانی که باقی مونده بریم همینجامون رو چرخش کنیم. هر جایی که ما استفاده میکنیم تو خونه شما میتونید با رنده ریز نیز رنده کنید، ولی ما چون مقدارش زیاده با چرخگوش چرخش میکنیم. مدت زمانی هم واسه حاضر شدن این مایه که دستگاه باید بزنه حداقل یه نیم ساعت 25 دقیقه زمان میبره. این هم هویجامونه. هویجمون رو داخل پاتیل میریزیم. بعد مایمون رو به هویج اضافه میکنیم. و شیرم بهش اضافه میکنیم. به کمک شیر مفتونمون رو تمیز میکنیم. یه چیزی که به شما بگم، مواد افزودنی رو از قبیل پکن، نمک، دارچین همه رو توی آب اضافه کنیم و الک میکنیم. و با کمک پاپکورن با هم قشنگ مخلوط میکنیم. و بعد آرد رو بهش آروم آروم اضافه میکنیم.
در آخر روغن مایه رو اضافه میکنیم تا از تصفیه شدن خمیر جلوگیری کنه. مایه‌مون حاضره واسه انتقال به قالب. قالبامون رو از قبل چرب کردیم، کاغذ کردیم، چرب کردیم، کاغذ کردیم و حاضر. کبجامون رو واسه پخت انداختیم فرد. دمای مورد نیازش 180 55 الی 1 ساعت. سبزیجامون از فر در اومده، حاضر آماده. کرمفیل و گردو. از کرمفیل وانیلی استفاده میکنیم. توجه داشته باشین، اول برش میدیم، بعد گردو رو روش میپاشیم، چون گردو دندونه داره، لای چاقو گیر میکنه و برشامو صاف در نمیاد. بعد اینکه برشامون تموم شد، گردوشو میپاشیم.